به نام خالق هستی، پدر پولدار، پدر بی پول. فصل اول. رابرت کیوساکی میگوید من 2 پدر داشتم، یکی ثروتمند و دیگری فقیر. یکی پروفسور با تحصیلات بالا و باهوش بود. او تحصیلات 4 ساله لیسانس را در طول کمتر از 2 سال به اتمام رسانده و سپس با بورسیه تحصیلی به دانشگاه استنفورد شیکاگو و دانشگاه نورثوسترن رفت تا تحصیلات عالیه خود را ادامه بدهد. پدر دیگرم حتی کلاس 8 را هم تمام نکرد. هر دوی آنها در حرفه خود موفق بودند و به سختی در تمام طول زندگیشان کار می‌کردند و درآمد بالایی داشتند، ولی یکی از آنها در تمام طول عمر خودش با مشکلات مالی دست به گریبان بود و دیگری یکی از ثروتمندترین مردان هاوایی به شمار می‌رفت. یکی بعد از مرگش $10 میلیون برای خانواده‌اش و مؤسسات خیریه به جای گذاشت و آن دیگری فقط صورت حساب‌هایی که باید پرداخت میشد از خود به جای گذاشت. آنها هر دو قوی، پرجذبه و با نفوذ بودند. هر دو به من توصیه و اندرز می دادند، ولی توصیه های آنها متفاوت بود. هر دو با قاطعیت تأکید بر کسب دانش داشتند، ولی مواردی که آنها به من معرفی می کردند متفاوت بود. اگر من فقط یک پدر داشتم، مجبور بودم که پیشنهادهای او را یا قبول یا رد کنم. داشتن 2 پدر که هر دو به من پند و اندرز می دادند من را قادر نمود از بین آن توصیه ها که فرق نمایانی در آنها دیده می شد یکی را انتخاب کنم. آری، یکی ثروتمند و یکی فقیر. به جای اینکه فقط یکی از آنها را قبول یا رد نمایم، تصمیم گرفتم که بیشتر بیندیشم، مقایسه و سپس روشی را برای خود انتخاب کنم. مشکل اینجا بود که آن پدر ثروتمند هنوز به ثروت نرسیده و پدر فقیر نیز هنوز به فقر مورد بحث نرسیده بودند، زیرا هر دو تازه در شروع کارشان به سر می بردند و هر دو در کشمکش پول و خانواده خودشان، ولی آنها نگرشی بسیار متفاوت نسبت به موضوع پول داشتند. برای مثال یک پدر می گفت عشق به پول سرچشمه تمام بدی هاست و دیگری نیز ابراز می داشت فقدان پول سرچشمه تمام پلیدی ها می باشد. من به عنوان یک پسر جوان با داشتن 2 پدر قاطع و نیرومند که هر دو در من نفوذ داشتند سخت دچار مشکل بودم. من می‌خواستم پسر خوبی باشم و به حرف آنها گوش بدهم، ولی مشکل اینجا بود که آن دو به من توصیه‌های مشابهی نمی‌کردند. تفاوت بین نقطه نظرهای آنها مربوط به موضوع پول میشد و بی‌نهایت در تناقض بودند و همین من را بسیار کنجکاو و شیفته می نمود. من شروع کردم و به فکر کردن در مورد گفته هایی که هر کدام از آنها در این راستا داشتند. بیشتر اوقات تنهایی من صرف اندیشه و سوال کردن از خودم می شد. برای مثال از خودم می پرسیدم چرا پدرم این حرف را زد و سپس همین سوال را در مورد گفته پدر دیگرم برای خودم تکرار می کردم. من می توانستم مورد راحت‌تر را انتخاب کنم و بگویم آری، او راست می گوید، با او موافقم، یا نقطه نظر دیگری را رد کنم و می گفتم نه، او دیگر پیر شده است و می داند در مورد چه مطلبی صحبت می کند. ولی در عوض داشتن 2 پدر که هر دوی آنها را بسیار دوست داشتم من را مجبور می کرد که بالاخره یک راهکاری را برای خودم انتخاب کنم.
وقت گذاشتن و فکر کردن در مورد انتخابم خیلی بیشتر ارزشمند می نمود تا اینکه به راحتی یک نکته نظر را قبول یا رد می کردم. یکی از دلایلی که ثروتمند تر می شود و فقیر فقیرتر و طبقه متوسط توی قرضهایش تقلا می کند این است که موضوع پول در خانواده آموزش داده می شود، نه در مدرسه. بیشتر ما موضوعهای پولی را از والدین خود یاد می‌گیریم. بنابراین والدین فقیر چه آگاهی هایی می توانند به بچه هایشان در مورد پول یاد بدهند؟ آنها فقط می گویند تو به مدرسه بمان و سخت درس بخوان. شاید آن بچه با نمرات عالی فارغ التحصیل بشود ولی برنامه ریزی مالی ضعیفی دارد، چون که این روش را در تمام دوران جوانیش یاد گرفته است. البته موضوع پول در مدرسه تدریس نمی شود. مدرسه بر روی موضوعهای مربوط به دانشگاه‌ها و مهارت‌های حرفه‌ای تمرکز دارد و نه بر روی مهارت‌های مالی. این نشان می‌دهد که چگونه این همه مدیران بانکی، دکترها و حسابدارهای باهوش و استاد وجود دارند که با نمرات عالی از دانشگاه‌ها فارغ التحصیل شده‌اند ولی هنوز دارند در مشکلات مالی به سر میبرند و حتی شاید تا آخر عمرشان با این موضوع دست به گریبان باشند. دلیل قرض سرسام‌آور مالی که ما داریم بیشتر برمیگردد به سیاستمداران و دولتمردان کشور که دارای تحصیلات عالیه هستند و تصمیمات مالی کشور را میگیرند، در حالی که کم و یا هیچ آموزشی در مورد موضوع پول نداشتند. من گاهی اوقات نگاهی به هزاره جدید می اندازم و در عجب می مانم که چه اتفاقی خواهد افتاد وقتی میلیون ها نفر از مردم به پول و امداد پزشکی نیاز خواهند داشت، در حالی که وابسته به خانواده و یا کمک مالی دولت خواهند بود. چه اتفاقی خواهد افتاد وقتی مؤسسات بیمه پزشکی سالمندان و تامین اجتماعی دیگر پولی نداشته باشند؟ چگونه یک نسل نجات پیدا خواهد کرد؟ اگر آموزش بچه‌ها در مورد پول باز هم به همان روال والدینشان که بیشتر آنها رو به فقر و یا مواجهه با فقرند واگذار بشود. من به دلیل اینکه دو پدر با جذبه و با نفوذ داشتم و موارد زیادی از هر دوی آنها یاد گرفتم، مجبور بودم درباره توصیه‌های هر کدام از آنها فکر کنم. دید گرانبهایی به واسطه قدرت و تأثیر طرز تفکرشان نسبت به زندگی به دست آوردم. برای مثال یکی از آن دو همیشه عادت داشت بگوید من نمیتوانم قدرت مالی داشته باشم. پدر دیگر استفاده از این کلمات را ممنوع کرده بود و اصرار داشت که بگویم چگونه میتوانم توانایی مالی داشته باشم. جمله یکی خبری بود و دیگری سوالی. یکی به شما اجازه می دهد که از مسئولیت شانه خالی کنید و دیگری شما را مجبور به فکر کردن می کند. پدری که به زودی داشت ثروتمند میشد برای من توضیح میداد وقتی شما جمله من توانایی ندارم را بگویید به صورت خودکار مغز شما از کار میافتد و با پرسیدن این سوال که چگونه میتوانم توانایی مالی داشته باشم مغز شما به کار وادار میشود. او منظورش این نبود که شما هر آنچه که می‌خواهید بخرید، بلکه او اعتقاد محکمی در مورد بکارگیری مغز داشت، یعنی قوی ترین رایانه در جهان. او میگفت مغز من هر روز قوی تر می شود چون به او تمرین می دهم. هرچه که مغزم قوی تر باشد برای من بیشتر پول می سازد. او بر این باور بود که یکی از نشانه‌های تنبلی فکری تکرار به طور خودکار جمله من توانایی مالی ندارم می باشد. اگرچه هر دو پدرم به سختی کار می کردند ولی من دریافته بودم که یکی از آنها وقتی موضوعهای مالی پیش می آمد عادت داشت که به مغز خود استراحت بدهد و دیگری عادت داشت مغزش را به کار وادارد.
نتیجه نهایی در طول مدت زمان نشان داد که یکی از آنها از نظر مالی قوی و دیگری ضعیف‌تر شد. این موضوع فرق زیادی با یک نفر که به صورت مرتب به باشگاه ورزشی می رود و تمرین می کند با یک نفر دیگر که روی مبل تکیه می دهد و تلویزیون نگاه می کند ندارد. تمرین جسمی خوب فرصت شما را برای سلامتی بیشتر می نماید و تمرین فکری فرصت شما را برای ثروتمند شدن افزایش می دهد. تنبلی سلامتی و ثروت را کاهش می دهد. دو پدر من طرز فکر مخالفی داشتند. یکی فکر می کرد ثروتمند باید مالیات بیشتری بپردازد تا از آنهایی که درآمد کمتری دارند محافظت بشود و دیگری می گفت مالیات تنبیهی است برای کسانی که تولید می کنند و پاداشی است برای آنهایی که تولید نمی کنند. یکی سفارش می کرد سخت درس بخوان که بتوانی در یک شرکت خوب کار کنی و دیگری به من سفارش می کرد خوب درس بخوان تا یک شرکت خوب برای خریدن پیدا کنی. یک پدر می گفت دلیل اینکه من ثروتمند نیستم این است که شما بچه ها را دارم و دیگری می گفت دلیل اینکه من باید ثروتمند بشوم این است که شما بچه ها را دارم. یکی از آنها تشویق می کرد سر میز شام در مورد پول و تجارت صحبت کنیم و دیگری صحبت کردن در مورد موضوع پول را سر میز غذا ممنوع کرده بود. یک پدر می گفت وقتی مسئله پول در میان است با احتیاط عمل کنید و خطر نکنید و دیگری می گفت یاد بگیرید که خطر را کنترل کنید. یکی بر این باور بود خانه ما بزرگترین سرمایه و بهترین دارایی ماست. دیگری بر این باور بود خانه من یک دردسر است و اگر خانه تو بزرگترین سرمایه تو باشد در این صورت با مشکل مواجه هستی. هر دو پدرم صورت حسابهای خودشان را به موقع پرداخت می کردن، اما یکی صورت حسابها را اول می پرداخت و دیگری آخر سر. یک پدرم به این باور بود یک شرکت و یا دولت از تو و احتیاجات تو محافظت می کند. بر همین اساس او همیشه در فکر افزایش حقوق، برنامه‌های بازنشستگی، هزینه‌های درمانی، مرخصی پزشکی، روزهای تعطیل و موارد دیگری که او را به شوق می آورد بود. او بسیار تحت تاثیر قرار گرفته بود از اینکه 2 از عموهایش به ارتش ملحق شده بودند و حقوق بازنشستگی برای تمام طول عمر می گرفتند. تازه آن هم بعد از 20 سال خدمت فعال. او عاشق مزایای پزشکی و امتیازهای تخفیف در خرید بود که در ارتش این موارد شامل دوران بازنشستگی هم می شد. همچنین او بسیار خوشنود می نمود از اینکه نظام موجود به واسطه دانشگاه وسعت پیدا کرده بود. به نظر می آمد که موضوع امنیت شغلی و مزایای آن برای او بیشتر از خود شغل ارزش داشتند. اغلب می گفت من سخت برای دولت کار می کنم و برای همین هم تمام این مزایا شامل من می شود. دیگری بر این باور بود که اعتماد به نفس تمام ثروت یک نفر است و با مسئله حقوق و مزایا به شدت مخالفت می کرد. اعتقاد داشت که این طرز تفکر افراد محتاج به وجود می آورد. او تأکید می کرد که باید از نظر مالی قدرتمند باشیم. یک پدر برای حفظ چند دلار سخت تلاش می‌کرد و دیگری به راحتی پول به دست می‌آورد. یکی به من یاد داد که چگونه یک شرح حال سوابق بنویسم تا یک شغل خوب داشته باشم و دیگری به من یاد داد که چگونه یک برنامه قوی مالی و تجاری بنویسم که بتوانم برای خودم یک کار را تدارک ببینم. داشتن 2 پدر قوی به من اجازه داد تا متوجه تأثیر طرز تفکرات متفاوت هر کدام از آنها بر روی زندگی خود بشوم. من دریافتم که در واقع مردم زندگی خود را به واسطه طرز تفکرشان شکل می دهند. برای مثال پدر فقیر من همیشه می گفت من هیچ وقت ثروتمند نمی شوم.
این پیشگویی به واقعیت تبدیل شد. از طرفی دیگر پدر ثروتمندم همیشه خودش را یک شخصیت ثروتمند خطاب می کرد و اغلب عناوینی مثل این می گفت: من یک مرد ثروتمند هستم و افراد ثروتمند فلان کار را انجام نمی دهند. حتی وقتی که او بعد از یک شکست بزرگ مالی به طور کامل ورشکسته شد، باز هم نام بردن خودش به عنوان یک مرد ثروتمند را ادامه داد. او خودش را با این جمله توجیه می کرد: بین فقیر بودن و ورشکسته شدن تفاوت بسیار زیادی وجود دارد. ورشکستگی موقعیتی است، ولی فقیر همیشگی. پدر فقیر من همچنین می گفت من علاقه‌ای به پول ندارم و یا پول مهم نیست، و پدر ثروتمندم همیشه می گفت پول یعنی قدرت. شاید قدرت تفکرات ما هیچ وقت با هیچ موردی قابل مقایسه و ارزیابی نباشد، ولی این برای من به عنوان یک پسر جوان آشکار بود که مراقب افکارم باشم و بدانم که چگونه خودم را خطاب کنم. من دریافتم که پدر فقیر من فقیر بود، نه به خاطر میزان پولی که در می آورد که در واژه این معنی را می داد، بلکه به خاطر تفکرات و عملکرد خودش بود. به عنوان یک پسر جوان داشتن دو پدر من را زیرک و آگاه کرده بود تا دقت کنم که چه اندیشه ای را برای خود انتخاب و قبول نمایم و به کدام یک باید گوش فرا دهم: پدر ثروتمندم یا پدر فقیرم. اگرچه هر دوی آنها احترام فوق‌العاده‌ای برای تحصیل کرده ها و افراد در حال آموزش قائل بودند، ولی باور نداشتند مواردی که آنها یاد گرفتند برای یادگیری مهم بوده است. یکی از من می‌خواست که سخت درس بخوانم، رتبه خوب کسب کنم و یک شغل خوب برای کار کردن به خاطر پول پیدا کنم. او بیشتر می‌خواست که من درس بخوانم یا یک متخصص در زمینه وکالت یا حسابداری یا ادامه تحصیل بدهم برای فوق لیسانس مدیریت. دیگری مرا تشویق می‌کرد که مطالعه کنم تا ثروتمند بشوم یا دریابم که چگونه پول کار می‌کند و یاد بگیرم که چگونه پول داشته باشم تا برایم کار کند. او می‌گفت من برای پول کار نمی‌کنم، پول برای من کار می‌کند. در سن 9 سالگی من تصمیم گرفتم که از پدر ثروتمند در مورد پول درس‌هایی بیاموزم. این کار را انجام دادم و گوش کردن به توصیه‌های پدر فقیرم را انتخاب نکردم، حتی با وجود اینکه او کسی بود که تمام مدارک تحصیلی کالج را دارا بود. درسی از رابرت فراست. رابرت فراست شاعر مورد علاقه من است. اگرچه من بسیاری از شعرهای او را دوست دارم، ولی شعر مورد علاقه من راه نرفته است. من این درس را هر روز مورد استفاده قرار می دهم. راه نرفته. در جنگل زرد دو راه از هم جدا می شوند و من متاسفم که نتوانستم از هر دوی آن راه ها بروم و به عنوان یک مسافر مدتی طولانی ایستاده بودم و تا دوردست‌ترین فاصله‌ای که می توانستم به جاده نگاه کردم تا جایی که به طرف بتزار می رفت. با بی‌اعتنایی به آن راه دیگر نگاه کردم. شاید می توانستم مورد بهتری پیدا کنم. چون بسیار سرسبز بود، من می‌خواستم خودم را آماده کنم. اگرچه برای گذشتن از آنجا هر دو راه به یک اندازه سرسبز بودند و آن روز صبح هر دو راه به صورت یکسان چینه بندی شده بودند. بر روی برگ‌ها هیچ رد پایی نبود. من برای یک روز دیگر صبر کردم. تا حالا می‌خواستم بدانم که چگونه راه به جاده منتهی می شود. من شک داشتم که شاید بهتر است برگردم،
می‌خواستم این را با یک نفس بلند بگویم. به همین گونه زندگی ما می‌گذرد. در جنگل آن دو راه از هم جدا می‌شوند و من آن راهی را انتخاب می‌کنم که مسافرین کمتری از او گذشته‌اند و آن موجب تمام تفاوت‌ها بود. رابرت فراست 1916. در تمام این سالها من بسیار بر روی این شعر رابرت فراست تأمل کردم. انتخاب این که به توصیه‌های پدر تحصیل کردم گوش بدهم و نگرش او در مورد پول را دنبال نکنم برای من تصمیم بسیار دردناکی می‌نمود، ولی این تصمیمی بود که بقیه زندگی من را شکل داد. زمانی که من تصمیم خودم را در مورد گوش دادن به توصیه‌های پدر ثروتمندم گرفتم، تحصیلات من در مورد پول آغاز شد. پدر ثروتمند در یک مدت زمان 30 ساله، یعنی تا زمانی که من 39 ساله بودم، این کار را ادامه داد. او زمانی آموزش دادن به من را پایان داد که متوجه شد من به طور کامل همه آن مواردی را که بارها سعی کرده بود بر کله محکم من فرو کند یاد گرفتم. پول یکی از ارکان قدرت است، ولی آنچه که قدرتمندتر است تحصیلات مالی است. پول می آید و می رود، ولی اگر بدانید که آن چگونه کار می کند، شما قدرتی بالاتر کسب کرده اید و می توانید شروع به ساختن ثروت خودتان نمایید. دلیل اینکه مثبت فکر کردن به تنهایی کاربرد ندارد این است که بیشتر مردم به مدرسه می روند، ولی هرگز در مورد اینکه پول چگونه کار می کند یاد نگرفتند. بنابراین آنها زندگیشان را صرف کار کردن برای پول می کنند. زمانی که من شروع به تحصیل در مورد پول کردم فقط 9 سال داشتم. به همین علت درس‌ها بسیار آسان می نمودند و وقتی تمام درس‌ها گفته و شروع شد فقط 6 درس اصلی وجود داشت که در طول 30 سال تکرار می شدند. این کتاب نیز در مورد همان 6 درس است و به همان سادگی که پدر ثروتمندم برای من به پیش برد برای شما نیز بیان شده است. این درس ها این معنی را ندارند که جواب ها نشان می دهند، بلکه یک دفترچه راهنما را تداعی می کند. دفترچه راهنمایی که به شما و فرزندانتان کمک می کند تا ثروتمندتر بشوید و هیچ موردی نمی تواند شما را در این دنیا سردرگم و هر لحظه در حال تغییر نگران کند. درس 1: ثروتمندان برای پول کار نمی کنند. درس 2: چرا سود و هوش مالی تدریس می شود؟ درس 3: کار خودتان را داشته باشید. درس 4: تاریخچه مالیات ها و قدرت شرکت ها و مؤسسات. درس 5: ثروتمندان پول می سازند. درس 6: برای یادگیری کار کنید، نه برای پول. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.